جمهوری اسلامی به حمدالله امروز سربلند، قوی، قدرتمند، آبرومند در دنیا، برخلاف خواسته اونها. بحثی اینه. در این 40 و چند سال هر کاری توانستن کردن، یعنی هیچ جور عمل خصمانه‌ای که ممکن بوده نسبت به یک مملکت انجام بگیره نبوده که انجام نگیره. حمله نظامی کردن، حمله امنیتی کردن، تحریم اقتصادی کردن، حمله های فرهنگی کردن، آدمای مزدور فرستادن، بعضی از افراد ضعیف و نفس رو از اینجا در اینجا با پول مزدور خودشون کردن. همه این کارا رو کردن در این سالها و شکست خوردن، به جایی نرسیدن. امروز به حمدالله ایران به برکت جمهوری اسلامی